سلام، به تربیت مک خوش اومدید. بسیاری از پدرها و مادرها مشتاقن تا هر چه زودتر فرزندشون بتونه روی صندلی غذا بشینه و این موضوع بی‌دلیل نیست. چون نشستن کودکان روی صندلی غذا میتونه به افزایش استقلال، حفظ سلامتی و آرامش کودک موقع صرف غذا کمک کنه و آزادی عمل بیشتری به خانواده بده. همچنین کودک در سال اول موقع غذا خوردن کثیفکاری زیادی میکنه. با داشتن صندلی غذا شما برای تمیزکاری بسیار راحتید و به کودک هم فرصت کشف و بازی با غذا بدون نگرانی رو میدید که این امر در خوش‌غذایی و استقلال کودک در غذا خوردن تأثیر مثبت داره. علاوه بر این کودک پر جنب و جوش شما از همون ابتدا عادت میکنه تا موقع صرف غذا در یک جای ثابت غذا بخوره. چه زمانی کودک میتونه روی صندلی غذا بشینه؟ بیشتر صندلی‌های غذا سن پیشنهادی و قابلیت استفاده از اون رو برای کودکان روی بسته‌بندی‌هاشون دارن. با این حال بد نیست بدونید که بیشتر متخصصین توصیه میکنن برای شروع غذای کمکی علاوه بر سن، تکامل حرکتی کودک یکی از مهمترین فاکتورهایی هست که والدین باید به اون توجه کنن. به این معنی که کودک برای شروع غذای کمکی باید بتونه سر و گردن خودش رو بگیره و بدون حمایت صاف بشینه. صاف نشستن باعث میشه تا میزان زیادی از خطر خفگی کودک با غذا پیشگیری بشه و کودک راحت‌تر غذا رو ببلعه. بنابراین سن میانگین کودک برای این امر 6 ماهگی و زمان شروع تغذیه تکمیلی کودکه. اما به این نکته توجه داشته باشید که هر کودکی با سرعت متفاوتی رشد میکنه و به خاطر ایمنی بیشتر کودک نباید عجله به خرج بدیم. در انتخاب صندلی باید به چه نکاتی توجه کنیم؟ اولیش تاشو بودنه. اگر فضای کوچیکی دارید یا قصد دارید بعدها صندلی رو برای کودک دیگه‌ای استفاده کنید، صندلی‌های تاشو گزینه‌های مناسبی هستند. در غیر این صورت میتونید صندلی‌های غذای معمولی و سنتی رو انتخاب کنید. قابلیت تنظیم ارتفاع پشتی صندلی و جای پای کودک رو داشته باشه. کودکان مخصوصا در 2 سال اول زندگی به سرعت رشد میکنن. صندلی باید طوری باشه که ارتفاع اون به آسونی تنظیم بشه تا مدت زمان بیشتری کارایی داشته باشه. قابلیت تنظیم پشتی صندلی به خصوص در ماه‌های اول شروع غذای کمکی بسیار حائز اهمیته. تنظیم شدن جای پا هم برای راحتی کودک در زمان غذا خوردن عامل مهمیه، چون کودک میتونه پاهای خودش رو روی اونها قرار بده و خسته نشه. علاوه بر این، آویزون بودن پای کودک برای ستون فقراتش ضرر داره. نکته سوم ایمنیه. یکی از مهمترین ویژگی‌های صندلی خوب ایمنی بالای اونه. صندلی غذا باید حداقل 3 تا 5 مهار کننده باثبات و خوب و کمربند ایمنی قابل تنظیم و امن داشته باشه. و اگر چرخ داره، باید مطمئن بشید که چرخ‌ها به خوبی قفل میشه. موقع خرید دقت کنید که صندلی‌ها لبه‌های تیز و برنده نداشته باشن تا به کودک آسیب نزنن یا فضایی نداشته باشن که انگشتای کوچیک کودک در اون گیر کنه. وزن مناسبی داشته باشه. معمولا صندلی غذای کودک ارتفاع بلندی داره و اگر قرار باشه با هر تکونی واژگون بشه اصلا مناسب نیست. بنابراین صندلی بسیار سبک یا بسیار سنگین نباشه تا به راحتی واژگون نشه. باید بتونید اون رو به راحتی جابجا کنید و وزن کودک رو باید بتونه تحمل کنه. سینی قابل تنظیم داشته باشه. سینی صندلی غذا باید به راحتی جدا بشه، اما قفل‌های اون در دسترس کودک نباشه. جنس سینی هم باید قابل شستشو و سبک باشه. نشیمنگاه راحت و قابل شستشو. با توجه به کثیفکاری کودک حتما دقت کنید روی صندلی به راحتی جدا بشه و پارچه اون قابل شستشو باشه. راحتی و نرمی اون رو هم حتما در نظر بگیرید. هزینه مناسب. معمولا خرید صندلی‌های غذایی چند کاره که به تاب و ننو تبدیل میشن و قیمت زیادی دارن توصیه نمیشه. صندلی غذا باید فقط مخصوص زمان غذا خوردن باشه. چطور کودکان رو به نشستن در صندلی غذا تشویق کنیم؟ از صندلی غذا از ابتدای شروع غذای کمکی استفاده کنیم. به نظر میرسه مغز کودکان اولین تجربه از هر پدیده‌ای رو به عنوان الگو در نظر میگیره. به همین دلیل اگر شما از همون شروع غذای کمکی از صندلی غذا استفاده کنید، کوچولوی شما انتخاب دیگری پیش روی خودش نمیبینه و زودتر و راحتتر صندلی رو میپذیره. روتین مناسب داشته باشید. داشتن روتین در زندگی روزانه کودک تأثیر زیادی در احساس امنیت کودک داره. بهش احساس آرامش میده، چون میتونه اوضاع رو پیش بینی و ذهن خودش رو برای اتفاقات بعدی آماده کنه. جالبه بدونید داشتن روتین قبل از غذا خوردن هم تا میزان زیادی از بدغذایی و مقاومت کودک در برابر غذا خوردن کم میکنه. اختصاص یک زمان و مکان مشخص برای غذا خوردن کودکان ذهن اونا رو از فعالیت‌های مثل بازی منحرف میکنه.
و پیام غذا خوردن رو به اونها میرسونه. بنابراین شستن دستا، پوشیدن پیشبند، شاید مراسمی مثل خوندن شعری خاص درباره غذا و نشستن در صندلی غذا روتینی کوتاه و دوست داشتنی باشه. هرگز کودک رو بدون مراقب روی صندلی غذا رها نکنید. صندلی رو در جایی قرار بدید که کودک دید کافی به شما و افراد خانواده داشته باشه، چون داشتن تعامل با خانواده و اطرافیان برای بعضی از بچه‌ها خیلی مهمه. بنابراین اونو طوری روی صندلی بشونید که بتونه همه رو ببینه. علاوه بر این بسیاری از کودکان در سن 9 تا 18 ماهگی دچار اضطراب جدایی میشن و اگر شما رو نبینن شروع به گریه میکنن. ترجیحاً همزمان با کودک روبروش بشینید غذا بخورید تا علاوه بر احساس امنیت و آموزش آداب غذا خوردن سرگرم بشه و حوصله‌اش سر نره. اگر قبل از شروع غذا کودک گریه میکنه یا بهانه میگیره، اول آرومش کنید، بعد در صندلی قرارش بدید. صندلی رو دور از کانتر آشپزخونه یا میز ناهارخوری قرار بدید تا کودک به غذاهای داغ یا اشیاء تیز دسترسی نداشته باشه. کودک رو در صندلی منتظر غذا نذارید. وقتی غذا کاملا آماده شد و به دمای مناسب رسید، کودک رو روی صندلی قرار بدید. کودک رو وقتی احساس ناراحتی یا کلافگی میکنه یا سیر شده، فوراً از صندلی خارج کنید. هرگز کودک رو به زور به غذا خوردن وادار نکنید. صورت و دستای کودک رو در حین غذا خوردن مدام تمیز نکنید تا پایان غذا خوردن صبر کنید. قبل از غذا خوردن با کودک بازی حرکتی کنید. با این کار انرژی کودک تخلیه میشه و در صندلی میشینه. توجه کنید که کودک خواب‌آلود و خسته نباشه. اگر کودک روی صندلی ایستاد، به آرامی بیرونش بیارید و هیچ توجه منفی یا مثبتی نشون ندید. در نهایت همونطور که برای کودک مهمه که توی صندلی غذاش احساس راحتی کنه، به همون اندازه مهمه که هر کسی در زمان غذا خوردن کودک رو نظارت کنه. با نحوه عملکرد صندلی آشنا بشه. مثلا بدون صندلی چطوری تا میشه، چطور چرخاش قفل میشه یا سینیش چطور جدا میشه. اینها چیزایی نیستن که بخواید وقتی کودک روی صندلی نشسته یاد بگیرید. بنابراین قبل از قرار دادن کودک در صندلی غذا، شما یا هر فرد دیگه‌ای که مراقب کودکه باید با روش استفاده از صندلی آشنا بشید. بهتر مدتی قبل از شروع غذای کمکی کودک رو همراه با چند اسباب بازی در صندلی قرار بدید تا با این وسیله آشنا بشه. با توجه به این ویدیو، آیا شما فکر می‌کنید خرید صندلی غذا برای کودک واجبه یا نه؟ نظرات خودتون رو با ما به اشتراک بذارید.